بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که چه قسم یک دیتای فایل را ما میتوانیم پرینت کنیم. پس به این ترتیب ما میریم یک فایل با میسازیم و نوشته میکنیم فایل دیتا .c. خب در این ما میایم همین کد قبلی را کپی میکنم، کنترل وی، و چیزی را که ما ازش میخواهیم دور کنیم. این دوتا می باشد و این را همچنان انکامنت میکنم. بعد از آن ببینید که ما این را فقط برای فایل ساختیم تا فایل را برای ما استور کنه در خود، و به این طریق ما در همان فایل را استور کردیم. ولی حالی چی میکنیم؟ ما یک استرینگ میگیریم تا آن استرینگ را ما بتوانیم توسط همان قدر سایز ما در این فایل خود ما میتوانیم این اسم فایل را همچنان تغییر بدم، نوشته کنم فایل دیتا پس میریم آن فایل را میسازیم و فایل ساخته شد ولی هنوز چیزی نمی باشد. یک کنترل اس میکنیم و کد خود را رن میکنیم تا برای ما بگوید که فایل ساخته شد و این را همچنان باید ما برای فعلا دور کنیم. خب میبینیم که فایل لودد سکسسفولی، ما توانستیم فایل خود را لود کنیم. ما در اینجا چی میکنیم؟ میاییم از هم اول یک کاراکتر میگیریم و در آن کاراکتر مثلا ما میخواهیم و از قبل یک ارائه میسازیم که تا در آن ارائه چی کند؟ فایل ما را و یا هم دیتای ما را استور کند و یا هم یک مقدار را برایش تعیین میکنیم تا از اورفلو که دیتای ما زیاد نبرود ما برای آن یک مقدار دیتا تعیین میکنیم که چقدر بایت و یا هم چقدر لاین از دیتا در آن استور شود. پس ما نوشته میکنیم مثلا یک اسم براش میدیم دیتا و بعد از آن در اره در سکویر بریکت نوشته میکنیم مثلا 1000 و یا هم 100، چون ما فقط دیتای کم نوشته میکنیم. به همین ترتیب ما فقط 100 میگیریم و بعد از آن همین خودش می باشد یک فایل را که ما ساخته می باشیم آن را اوپن می کند و بعد از آن می بیند اگر فایل اکسس شد پس درست است میاد این را برای ما پرینت میکنه. اگر فایل اکسس نشده بود پس برای ما میگوید که فایل اوپن نشد یا چیز ایرر بود یا و غیره و غیره. پس این اگر شد باید بفهمیم که فایل ما لود نشده و باید در کد خود دقیق باشیم تا فایل ما را از قبل گرفته باشه تا ما دیگه کارها را در آن انجام میدیم. خب وقتی که فایل ما در اینجا آمد برای ما گفت فایل شما لود شد، پس ما چی میکنیم؟ مستقیم میاییم و برایش نوشته میکنیم هر بار استفاده میکنیم while file get string file. خب از شارتکت آن استفاده میکنیم file get string f gets به طور شارتکت از f gets استفاده میکنیم و وقتی f gets فانکشن f gets چی میکند؟ در عموم این یک فانکشن می باشد که برای ما چی میکند؟ هر یک لاین که در فایل ما وجود داشته باشد همه را برای ما چی میکند؟ پرینت میکند، طوری که ما قبلا بالا آن را ذکر کردیم در اینجا. پس ما 100 گرفتیم، پس هر قدر دیتایی که در آن بود این
دانه به دانه همان سایز را اکسس می کند. پس آن را ما به طور فانکشن میگیریم، نوشته میکنیم همین اسم آن را که ما برایش چی گذاشته بودیم، دیتا. پس نوشته میکنیم دیتا، بعد از کامه ما میگیریم سایز آف. اینجا از فانکشن سایز آف استفاده میکنیم و باز هم از همین دیتا گرفتیم، سایز آف همین دیتا. و در اینجا باز هم یک کامه میتیم و اسم همان فایل پوینتر را میگیریم، این البته، و نوشته میکنیم فایل پوینتر. خب ما فایل پوینتر را در جای غلط استفاده کردیم، کنترل X، و میاییم در اینجا نوشته میکنیم کنترل V و این را. خب در این قدر ما چی کردیم؟ اول در اینجا ما چی میکنیم؟ خب اول دیگرها را میمانیم، فقط این را میگیریم، میگیم که سایز دیتا به قدر سایز دیتا را که ما در دیتا استور کردیم آن را چی کو؟ از طریق این فایل برای ما همان قدر دیتا را پرینت کو. ولی در صورتی که این مساوی به چی نباشد، به نل نباشد، NULL به نل نباشد، پس چی کنه؟ برای ما هر بار پرینت کرده بره همان دیتای آن را. ما البته برای استرینگ چی داشتیم؟ %s و اسمش دیتا، در اخیرم اختتامیه. خب ما فارمیت کردیم کد خود را. خب کد ما تقریبا تکمیل می باشد و بعد از کنترل S کد خود را رن میکنیم. خب در قبل از رن کردن باید ما یک چیز در فایل خود اضافه کرده باشیم. میاییم یک چیز نوشته میکنیم تا آن را برای ما پرینت کند. من نوشته میکنم مثلا hi I am FAISAL how are you. خب how are you، من فیصل هستم، شما چطور هستید؟ میایم در اینجا بعد از کنترل S کد خود را رن میکنم و میبینیم که چی برای ما پرینت میکند. خب دیدیم که برای ما همه دیتا را پرینت کرد. در این ویدیو ما خواندیم که چه قسم یک دیتا را ما در یک فایل استور میکنیم توسط یک دیگه وریبل که آن وریبل عبارت از ارائه می باشد که یک مقداری از ارائه را از اول ما مشخص میکنیم و توسط همان شرط ما میریم از فایل، از هر آن فایلی را که ما باز کرده باشیم در همان فایل هر چی دیتا باشه آن را در اسکرین پرینت میکنیم به طور این. پس تا بعد، خدا نگهدار.